Bonsoir tout le monde et bonjour tout le monde. Bonsoir pour ceux qui habitent en Iran et bonjour pour ceux qui habitent au Canada peut-être. امید که حالتون خوب باشه، دماغتون چاق باشه و بادومتون گردو بشکنید. خب بچه ها، به خاطر اینکه خیلی از بچه ها نه خیلی، شاید مثلا 4 نفر گفته بودن که اگه میشه لایو کوتاه‌تر باشه که ما میخوایم دانلودش کنیم. دونک سلام به روی ماهتون همگی. بنابراین من زیاد وقت رو به فوت نمیدم و شروع میکنم. خب بچه میدونی که این کتابه، خب یه توضیح بدم اولش. این کتاب نیو انترمدیره و سلو به روی ماهتون و اینکه هر روز یعنی هر جلسه ما یه درس رو میخونیم بچه ها. خب و اینکه کتاب خوبیه، دوستش دارم، شما هم دوستش خواهید داشت، خیلی پرکتیکه. خب اینجا شهاب دیدم. ممنون از شهاب که بچه ها پی دی افش رو براتون توی گروه گذاشت، یعنی برای من فرستاد، من گذاشتم توی کانال. آره توی کانال تلگرام، درست گفتم؟ آره. خب خواهش میکنم. خب بچه ها همتون شما خیلی ممنون که اومدید. بچه ها امیدوارم که و ممنون که ابراز علاقه میکنید. اگه من اینجام قطعا حتما و واضحا برای اول از همه بخاطر اینکه احساس کردم این کمکی کوچیکیه که میتونم بکنم و اینکه فکر میکنم و امیدوارم بیشتر و بیشتر بچه ها بیان و استفاده کنن، حالا در حد شرایط خودم و زمانی که میتونم بذارم. بنابراین خیلی خوشحالم میکنید که میاد اینجا و حالا حتما در سطحتون مناسبه و استفاده میکنید. بریم. C'est parti, on y va. Alors, leçon 1. بچه کتاب بچه ها اگه کتاب ندارید حتما پی دی افش رو تهیه کنید، چون خیلی تاثیر داره اینکه با کتاب بیایید یا بدون کتاب بیایید. سلام به روی ماه همتون. kidding me. اوکی بچه ها on y va. سلام به روی ماهتون. خب بچه ها اون تخت s'il vous plaît à la boulangerie. à la boulangerie. بچه ها رفتیم ها. À la boulangerie. Boulangerie, ça veut dire, oui, vous voyez sur la photo, روی عکس میبینید. Boulangerie, ça veut dire nous voyons. À la boulangerie. C'est un dialogue entre Octave, le petit garçon, این پسر کوچولو که اکتاف نام داره، et sa mère و مامانش. On y va. intermédiaire شیوا جان، یعنی متوسطه. کتاب قبلی و لایو قبلیمون اون مبتدی بود. خب اکتاف. مامان je veux un croissant. مشخصه. مامان من croissant میخوام. pardon je quoi؟ ببخشید من چی؟ je voudrais un croissant s'il te plaît. مامان تصحیحش میکنه. je voudrais I would like من لطفاً je voudrais من میخوام، لطفاً میخوام. توی je voudrais یعنی je veux این حالت احترامی و این حالت s'il te plaît یا s'il vous plaît نهفته است بچه ها. je voudrais همون je veux هست ولی وجه و مودش کندیسیونل پرزانه. خب و بچه ها من حالا چون جلسه اوله وسط پاس میکنم. این هم مکالمه است، کومونیکاسیون همون سری کتاب قبلی با همون نام و نیوش. بچه انترمدیره. خیلی خیلی ممنون میشم که
استوری ها رو دنبال کنید. خب Je voudrais un croissant. Je voudrais un croissant. من یک croissant میخوام. اکتاو اومد تون صداش و فعلش رو عوض کرد. بجیم که من croissant میخوام، گفت لطفاً من یک croissant میخوام. Je voudrais un croissant s'il te plaît maman. مامان میگه bon d'accord allons-y. خب باشه allons-y بزن بریم. Mais c'est toi qui le demandes poliment. Mais c'est toi qui le demandes poliment. اما این تویی که این درخواست رو میکنی، اونم poliment. مؤدبانه. poliment. Octave. Bonjour, un croissant s'il te plaît madame. Maman, s'il vous plaît madame. Et s'il te plaît madame, maman, ça fait 100 fois que je te le dis. اکتاو برای اینکه درخواستشو بکنین تو میگه bonjour un croissant s'il te plaît. S'il te plaît. S'il te plaît c'est la même chose que لطفاً اما با ضمیر تو لطفاً. Je voudrais un croissant. اکتاو داره به خانم میگه s'il te plaît لطفاً یه دونه croissant به من بده. s'il te plaît میگه s'il te plaît که میدونید. مامانش میگه s'il vous plaît madame. باید بگی s'il vous plaît. به خانم بزرگتر باید بگی s'il vous plaît madame. و به مامانت میتونی بگی s'il te plaît madame maman. s'il te plaît maman. Ça fait 100 fois que je te le dis. Ça fait 100 fois que je te le dis. این 100مین باره که من دارم اینو بهت میگم. برای که با خانم صحبت کنی باید بگی s'il vous plaît. با من میتونی بگی s'il te plaît. s'il vous plaît. با maman tu peux dire s'il te plaît. Ça fait 100 fois que je te le dis. به تو اونو میگم. لو به اون قضیه برمیگرده که باید بگی s'il te plaît. به کی باید بگی s'il te plaît؟ s'il vous plaît به کی باید بگی؟ Ça fait 100 fois que je te le dis. Boulangère. Voilà mon petit. بفرمایید کوچولو من. اکتاو. Qu'est-ce que tu dis؟ مامانش میگه اکتاو. ma mère. la mère. Qu'est-ce que tu dis؟ چی میگی؟ با کی داره صحبت میکنه؟ با اکتاو، با پسرش. merci qui؟ merci madame. بچه‌ها vous voyez. Désolée, je peux trouver la page. Page 10. Oui, جان سلام. خب page 10 صفحه 10. اوکی. بچه این یک نکته کلتورل که در فرانسه وقتی میخوان یک به کسی بگن ممنون یا خواهش میکنم، خیلی خیلی بهتره که به آقا، خانم یا اسم کوچیکو صدا بزنن. مرسی مدام، مرسی مریم، مرسی ژک، مرسی سارا، مرسی امیلی. اوکی؟ اینو در نظر داشته باشیم. خب دوزیم دیالوگ. à la boucherie. à la boucherie. à la boucherie. حالا بچه ها boucherie ça veut dire où؟ ouais c'est قصابی. حالا برای اینکه boucherie بچه ها خیلی بچه ها قاطی butcher فکر کنم توی انگلیسی هم میگن butcher، پس نباید سخت باشه برای کسایی که انگلیسی میدونن. à la boucherie. à la boucherie یعنی در قصابی. à la boucherie. je sais pas فاطمه، اونی که توی نمیدونم اون گفتم که توی تلگرام هستش. حالا من بعدش چک میکنم. من این کتاب رو داشتم. خب بچه سوالاتون رو میتونید توی کامنت ها بپرسید. باشه من حتما جواب میدم. ولی الان وقت بچه‌هایی که این موقع شب اومدن و دارن این لایو رو تماشا میکنن فکر میکنم یکم شاید براشون گرفته بشه، بنابراین برای احترام اونا سوالای خارج از اینا میتونیم توی کامنت ها بنویسیم. باشه سونیا؟ ممنون. Oui,
à la boucherie. بچه من عکسشو گذاشته بودم براتون دیگه. این کله انترناسیونال 2003-2004. بچه این ورسیونی که خودم داشتمش، یعنی نخریدمش، یعنی خریدمش قطعا ولی الان نخریدمش. خب او آرمیتا چطوره؟ خب ادامه میدم. علا بوشخی. خب بچه الان استرسی نشید که ندارید، فقط الان گوش بدید. خب علا بوشخی باشه، بریم. Vous êtes concentrés? On y va. Okay. À la boucherie. Madame, vous désirez? خانم چی دوست دارید؟ چی میل دارید؟ چی میخواید؟ Vous désirez. C'est le verbe désirer. چی دوست دارید؟ چی میل دارید؟ چی میخواید؟ Madame Dorin. Il me faudrait un poulet rôti, s'il vous plaît. Il me faudrait un poulet rôti, s'il vous plaît. من یه دونه مرغ کبابی لازم دارم. Il me faudrait. همون il me faut هست، بر من لازمه، من واجبه، من نیاز دارم، من میخوام. Il me faudrait. d'accord. اما برای اینکه مؤدبانه تر به نظر برسه با تبدیل کردن فعلمون به کندیشنل پرزان، من میتونم چیکار کنم؟ میتونم اونو مؤدبانه تر و زیباتر بکنم جمله‌مو، برای اینکه یک دوماند، یک درخواست مؤدبانه داشته باشم. Il me faudrait un poulet rôti s'il vous plaît. من یک مرغ کبابی لازم دارم. Oui madame et avec ceci. بله و با اون چی؟ با اینی که الان گفتیم. Et avec ceci. با این یکی چی؟ دیگه چی؟ Avec ceci. Vous auriez une belle entrecôte pour 2 personnes. Vous auriez une belle entrecôte pour 2 personnes. Entrecôte. Oui, il m'en faudrait. آره همون il me faut هست که حالت اندیکاتیو پرزان داره. اما من وقتی میگم il me faudrait، میدونید توی گوش مؤدبانه تر، زیباتر، نه الزاماً فرمل تر، نه الزاماً چی میگن اداری و فرمال تر، نه مؤدبانه تر. آره گوشت دنده. ممنونم فاطمه. Vous auriez une belle entrecôte pour 2 personnes. Vous auriez. بچه auriez subjonctif. نه conditionnel présent شادی. Il me faudrait conditionnel présent. کاربرد conditionnel présent هستش که منم یه ویدیو تو یوتیوب دارم تو قسمت گرامر. کندیشنل پرزان است که یکی از اساسی ترین کاربردهاش درخواست مؤدبانه چیزیه. نسبت درسته؟ Il me faudrait un poulet rôti s'il vous plaît. Oui madame et avec ceci. با این دیگه چی میخواین؟ Vous auriez une belle entrecôte pour 2 personnes. auriez بچه ها کدوم فعل avoir به کندیشنل پرزان. بحث ما الان کندیشنل پرزانه، وقتی میخوایم یه درخواست مؤدبانه ای داشته باشیم. Vous auriez c'est le conditionnel présent du verbe avoir. Vous auriez une belle entrecôte. یه گوشت دنده خوشگل بدون چربی دارید. Vous auriez une belle entrecôte pour 2 personnes. این جیریش روی اندنم روی مخ شما نباشه. برای 2 نفر. بعد میگه bien sûr madame regardez comme elle est belle. نگاه کنید گوشت رو نشون میده، entrecôte رو نشون میده که فمیننه. comme elle est belle. چقدر خوشگل این گوشته. comme elle est belle. بچه میبینید حتی از گوشتم تعریف میکنم. اون موقع ما از همدیگه تعریف نمیکنیم، حتی چیزای کوچولو به هم انرژی نمیدیم، اونا به گوشتشون انرژی میدن. Regardez comme elle est belle. Je voudrais aussi du porc, mais je ne sais pas quoi prendre.
Qu'est-ce que vous me conseillez? Des côtelettes? خب je voudrais aussi du beurre. میگه من گوشت خوک میخوام. Du beurre. بچه پختی تیفه. Je voudrais aussi du beurre. Mais je ne sais pas quoi prendre. اما نمیدونم چی بگیرم، چی بردارم. Je ne sais pas quoi prendre. Je ne sais pas quoi prendre. Qu'est-ce que vous me conseillez? چی بهم پیشنهاد میدی؟ Qu'est-ce que vous me conseillez? Qu'est-ce que vous me conseillez? Des côtelettes? Côtelettes? D'accord, vous avez ma pangera. Laisse-moi fermer la porte. Là, il y a beaucoup de bruit. Alors, dis-moi, côtelettes, ça veut dire quoi? Côtelettes. از سوی کوچه سر صدا میاد. آفرین. Accent ici est complètement différent. Ah oui, oui, je sais محمد. خیلی خوش اومدی محمد. به جمع ما آره میدونم. Oui, je sais, c'est l'accent québécois et c'est tout à fait différent. Ok, côtelette. گوشت دنده بره. Ok. Des côtelettes. کتلت بهم پیشنهاد میکنی؟ بچه ما تو کتلت یعنی کباب داریم که میشه کتلت. مهرانه. اما اون کتلتی که ما تو فارسی داریم نیست بچه ها. اون کتلتی که اینطوری مامانا میپزن سختم هستش، تو گرما اصلا تو تابستون سرخش میکنن. اما کتلت اینجا یه قسمتی از گوشت دنده است که برای کتلت که الان بچه ها گفتن که گوشت لطیفی هم داره. Le boucher. آقای non, si vous voulez quelque chose de tendre, اگه شما یه چیز tendre, لطیف میخواید, prenez plutôt un filet mignon. Prenez plutôt un filet mignon. Mignon? درست گفتم؟ Oui, mignon. بردارید، بگیرید، بخرید. D'accord? Ah, moi aussi. محمد میگه بردارید plutôt ça veut dire بهتره بردارید. Mostly. D'accord? Prenez plutôt یعنی بردارید ترجیحاً. این کلمه چقدر خوبه. Plutôt. Attention بچه ها. Plutôt بدون S و یک کلمه یعنی mostly نسبتاً. Prenez plutôt. Prenez plutôt آسیه خیلی خوش اومدید. Prenez plutôt چقدر خوبه بچه ها. Prenez plutôt un filet mignon. یک فیله خیلی ظریف و ناز و خوشگل بردارید. Mignon. بچه ها mignon به معنی cute هم هست، خیلی بانمک هم هست. اینجا منظوریه که بیاین یه فیله قشنگ و ناز بردارید. مثلا دیدید بعضیا میگن فیله مامانی، فیله باقلوا بردارید. یه همچین حالتی داره. یعنی یه صفت هرچند که برای انسان ها به کار میره ولی اینجا منظورش اینه که یه فیله خیلی خوشگل و ناز و مامانی و باقلوا، حالا هر چی شما دوست دارید که میتونید به فیله نسبت بدید. D'accord, je vais prendre un filet mignon pour 6 personnes. برای 6 نفر prendre میکنم. Je vais prendre futur proche. Il vous faut autre chose. چیز دیگه هم میخواین؟ Oui, bien fine, فاطمه. Merci. Oui, bien fine همونه بچه ها. یک فیله فین بردارید. فین یعنی همون فان مسکولن. فین avec eux ça veut dire ظریف، باریک. بله بچه ممنونم که انقدر می نویسید تا برای دوستاتون این لایو موثرتر باشه. اوکی. Il vous faut autre chose. اینو میتونید حفظش کنید. چیز دیگه هم لازمتون هست، لازمتون میشه. Il vous faut. یادتون باشه il کنجوگه نمیشه. Il vous faut autre chose. چیز دیگه هم لازم دارید. Oui, donnez-moi aussi quelques tranches bien fines de jambon blanc. Donnez-moi aussi 4 tranches bien fines. Fines. Il fine. Fin.
مسکولن ادجکتیو و فمیننش میشه فین. البته شاید فین رو بتونید بچه ها فین کردن رو بتونید یک عمل خیلی ظریف در نظر بگیرید که در نهایت باعث میشه که راحت تر نفس بکشید وقتی سرما خوردید. الان بعضی وقتا از این چیزا میگم بچه ها بیشتر یادشون بمونه اگه حالشون بد نشه. Donnez-moi aussi 4 tranches. ترانش بچه ها این لایه های ژامبون رو میگن، کالباس ما میگیم آره. 4 tranches bien fines. پس ترانش فمیننه که فان تبدیل میکنیم ادجکتیو فن رو به فین فمینن. Quelques tranches bien fines de jambon blanc. Saucisse کالباس سفید. Le boucher. Ce sera tout. همش همین. بچه اینا فرازها و اکسپرسیون هایی هستن که در خرید استفاده میشه و میتونید خیلی راحت حفظش کنید. سوسراتو، حالا اگر رفتید یه کشور فرانسه و خواستید فروشندگی کنید، وقتی میخوام به مشتری بگین سوسراتو that's all vous n'avez pas besoin d'autre chose، چیز دیگه نمیخوان، میتونید خیلی راحت فرمول از پیش ساخته شده ce sera tout استفاده کنید که sera futur simple verbe être. Ce sera tout. Madame? Oui, merci. Ok, comment dire? Si on veut demander quelque chose poliment, اگه بخوام یه چیزو poliment une tranche bien نمیگیم. نه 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 نازنین نه نه اون فان توی انگلیسیه که میگم فاین یعنی well، اما تو فرانسه فان و فین به معنای ظریف، باریک، لطیف معنی میده، یا یه شخصیت خیلی فان، ظریف، خیلی نه منفی نیست، شکننده نه، یه حالت خیلی شعر دوست داره، یکم حساس، منفی نیست ولی حالتش فان فین. پس نگو اون ترانش بیان، اصلا درست نیست. خب آفرین فاطمه. خب je voudrais، من میخوام، il me faudrait برای خرید کردن برای هر جایی، je voudrais il me faudrait غزاله je vais prendre من میخوام بردارم، من میخوام بخرم، donnez-moi بدید به من. حالا بقیه جمله est-ce que je peux avoir 2 tranches par exemple 4 tranches de jambon. est-ce que je peux avoir میتونم داشته باشم. vous avez و چه بهتر که بگیم vous auriez دارید، مؤدبانه تره. حالا کندیشنل پرزنت ساختارش چیه؟ اگه نمیدونید دعوتتون میکنم توی پلیلیست گرامر برید کندیشنل پرزنت رو ببینید. حالا امشب که این نتمون خیلی بد بود ولی فردا فکر کنم کندیشنل پسر رو براتون بذارم. ولی این کندیشنل پرزنته و کاربرد مؤدبانه صحبت کردن، پیشنهاد دادن که حالا اینجا دیدیم ووزاقیه دارید، میخواد مؤدبانه صحبت کنه، میخواد یه چیزی رو درخواست کنه، دارید اینو ووزاقیه. آفرین. Qu'est-ce que vous me conseillez؟ بهم چی پیشنهاد کنید؟ page suivante. La page 12. On y va؟ بچه‌ای که امروز کتاب ندارن. Alors, vous m'écoutez attentivement, d'accord? Ça peut, comme ça, vous pouvez améliorer votre compréhension orale. Ouais. Oui, Mohamed. Prendre در چه سانسی؟ ریشه آینده بابد. Oui. آره، یه توضیح فاطمه همینطور که گفت pour former conditionnel رسینش یعنی ریشش از آینده میاد، یعنی همیشه یه اقی بچه ها تو کندیشنل شنیده میشه، یه اقی که همیشه زنگ میزنه و نشون میده که اون کندیشنله. دکار؟ و ترمینزون های چیه؟ امپخفر رو قرض میگیره. IS, AIT, IONS, IEZ و AIENT. خب
سیف میشه حتما. leçon page suivante chez le marchand de journaux. Chez le marchand de journaux. Marchand, c'est la personne, ça veut dire vendeur, فروشنده روزنامه، مجلات، مطبوعات. journaux. Un journal, des journaux. Un journal, 3 journaux. Un journal, 4 journaux. Journaux, c'est la forme plurielle de journal. Un fois. Oui, prendre aussi, ça marche, Mohamed. Prendre aussi, je prends une fois un petit café. Voilà, un petit café. Une fois, yebar. Oui, prends aussi, ça veut dire acheter. Ici aussi, ça marche. Ici aussi, ça marche. En France aussi, on utilise le verbe prendre pour dire je prends, je veux. دارید pour demander quelque chose, pour acheter quelque chose. Marchand de journaux. Le client et le marchand. Le client et le marchand. On y va. Bonjour monsieur, je voudrais prendre Paris Cop. C'est combien? Je voudrais prendre. ببین محمد من میخوام بردارم، میخوام بخرم. Je voudrais. چرا گفتم je voudrais? Je vais. اتفاقا اینجا از کندیشن پرزان استفاده نکرده، از اندیکاتیو پرزان یعنی فیوتور پروش استفاده کرده. Je vais prendre Pariscope. C'est combien? میخوام پاریسکوپ فکر کنم اسمش تلفظ میشه. پاریسکوپ بردارم. اسمه مهم نیست، اسم خاصه. C'est combien? Oui. چقدر؟ Je vais prendre ici ça veut dire acheter, choisir, خریدن، انتخاب کردن. میخوام پاریکوپ بردارم. چقدر؟ C'est combien? 40 euros, monsieur. Voilà. Vous n'avez pas la monnaie. Vous n'avez pas la monnaie. Vous n'avez pas la monnaie. monnaie ندارید؟ پول خورد ندارید؟ Vous n'avez pas la monnaie. Non, je suis désolée, j'ai qu'un billet de 20 euros. Je n'ai qu'un billet de 20 euros. Je suis désolée, je n'ai qu'un billet de 20 euros. Ne que. تو این جمله بچه گوش بدید. Je n'ai qu'un billet de 20 euros. یعنی j'ai seulement un billet de 20 euros. J'ai seulement un billet de 20 euros. فقط یک اسکناس 20 یورویی دارم. ساختار نه که. آفرین، ممنونم وحید. ساختار نه که بچه ها یه جورایی apparemment ظاهرا c'est négatif منفیه mais c'est positif. C'est positif et on insiste, on veut limiter quelque chose. میخوام محدود کنیم. یعنی من فقط اینو دارم. من فقط اینو میخوام. من فقط اینو میخورم. من فقط اینو میخرم. اینجا چی میگه؟ خیلی هم پرکار برده. خیلی هم پرکار برده. Je n'ai qu'un billet de 20 euros. میخواد تاکید کنه آقا من فقط یک اسکناس 20 یورویی دارم. Je n'ai qu'un billet de 20 euros. Je n'ai qu'un billet de 20 euros. اوکی؟ پس نه که تو ذهنتون باشه c'est pas négatif منفی نیست. در حقیقت یعنی فقط این هست. فقط اینو دارم. فقط اینو خریدم. بسته به وربتون. خب خیلی نکته خوبی بود. À la boulangerie pâtisserie. Dialogue 2. À la boulangerie pâtisserie. Boulangerie pâtisserie. یعنی جایی که هم نون داره هم شیرینی. La boulangère. نونوای خانم. Et le client. Monsieur. Bonjour madame. Je voudrais une baguette. سلام خانم. من یه باگت میخواستم. S'il vous plaît. Je voudrais. بچه دیدید؟ Je voudrais. همه بلدن اینو. خیلی پرکار بوده. Je voudrais une baguette s'il vous plaît. La boulangère. Voilà, monsieur, et avec ceci, گفتیم avec ceci et avec ceci,
یعنی با این دیگه چیز دیگه میخواد. vous avez besoin d'autre chose. به جای اینکه این جمله طولانی رو بگم فقط میگم et avec ceci. و با این دیگه چی میخواید؟ Je vais prendre aussi 3 croissants et un pain au chocolat. Je vais, futur proche, prendre, بردارم aussi 3 croissants et un pain au chocolat. نون شکلاتی. Voilà, monsieur. Ce sera tout. Ce sera tout. Ce sera tout. اینم یه فرموله از پیش ساخته شده است. همش همین. چیزی دیگه نمیخواین؟ Oui, merci. Ça fait combien? همه اینا چقدر شد؟ Ça fait combien? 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 20 €, 70, monsieur. 20 €, 70, monsieur. La boulangère. Madame? Bonjour, madame. Il me faudrait un gâteau pour 6 personnes, s'il vous plaît. Bonjour, madame. Il me faudrait. یعنی من لازم دارم. به جایی که میگه il me faut, میگه il me faudrait. Un gâteau pour 6 personnes, s'il vous plaît. Qu'est-ce que vous préférez comme gâteau? Qu'est-ce que vous préférez comme gâteau? Comme gâteau. به عنوان شیرینی، کیک. چی ترجیح میدید؟ یادتون باشه comme ça veut dire به عنوانه بعدش article. Défini, indéfini, هیچی نمیاد. Comme étudiante, comme iranienne, comme un homme, comme femme, comme employé, comme as somebody به عنوان comme gâteau به عنوان gâteau, comme sport, qu'est-ce que vous aimez? Comme chi, d'accord. Une tarte, un gâteau au chocolat, tarte یا gâteau au chocolat, cake chocolaté. Peut-être une belle tarte aux pommes. Peut-être comme ça. Peut-être une belle tarte aux pommes. شاید یک تارت سیب خوشگل و خوشمزه. Peut-être une belle tarte aux pommes. aux pommes. بچه ها ببینید این تارت سیب همیشه با او میاد. avec x. این نمیتونی شما سنگولیش کنی. ذاتش اینطوریه. نمیتونی تغییرش بدی. نمیتونی. ما میگیم کیک سیب، تارت سیب، اما اونا پلوریال استفاده میکنن. پس هیچ نیازی به توضیح نداره. C'est ça, il faut les retenir par cœur. همینه باید حفظش کنید. Celle-ci est à combien? این یکی. بچه چرا میگه celle-ci؟ چون تارت فمیننه. بر همین میگه ال. Celle-ci, this one. Celle-ci est à combien? این که الان گفتی. این تارته. داره اشاره میکنه و میگه این یکی. این سی. نه لا. Celle-ci est à combien? Est liaison. Est à combien? Celle-ci est à combien? این یکی چقدره؟ Celle-ci. بچه écoutez la prononciation. Celle-ci est à combien? 2 €. خب منم خب comment le dire؟ قیمت رو چجوری بپرسیم؟ C'est combien? Crayon, stylo masculin. میگم il est à combien? Il est à combien? Il est à combien? حالا اگه چیز فمینن داشتم مثلا je sais pas une tasse میگم elle est à combien? Elle est à combien? D'accord? Ça coûte combien coûte ce livre? کتاب چنده؟ چقدر بکار میاد بحثا برای دانشجو که تازه اول رفتن فرانسه، کشور فرانسه زبان. Ça coûte. Combien coûte? یا میتونیم بگیم ce livre coûte combien? Ce livre coûte, verbe coûter, pour accent circonflexe. Combien? یا combien coûte ce livre? Combien coûte ce livre? Ça fait combien?
صفه بچه، ولی وقتی فعل به جای کوته از فعل فر استفاده میکنم با کمبیان، مجموعش همش چقدر میشه؟ صفه کمبیان. آقا همش رو میخوام بخرم. صفه کمبیان بلا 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 بلا، همه اینا. صفه کمبیان. این خیلی خوبه. پس برای خرید یا میگین سولیور کوت کمبیان، اگه همش باشه چند تا خرید کرده باشید میگید صفه کمبیان. اگه رفته باشید پایزون یه پلمبیه تاکسی و پرونن تاکسی جو sais pas، یک سرویسی دریافت کردید. صفه کمبیان، درسته؟ فاطمه کمبیان کوت سولیور، والا دکار. یک سرویسی دریافت کردید. حالا کامپیوترتون رو من سرویس کردم، برق خونه، از ورب devoir استفاده میکنید. مرسی فاطمه، مرسی وحید، مرسی vous autres. Ok. Ah oui, oui, oui. Oui, dans ce dialogue, oui. Moi, tu peux me considérer comme quelqu'un riche, quelqu'un de riche. Ok. Je vous dois combien. پس فعل devoir رو که استفاده میکنید، من je vous dois combien، یعنی من یک سرویسی از یک کسی گرفتی، یعنی چقدر بهتون مدیونم، زحمت کشیدی. je vous dois combien، اومدی کار کردی. je vous dois combien، je vous dois combien، je te dois combien. این صمیمانه میشه. je vous dois. dois فعل devoir، همون فعل devoir. اما ایسی اینجا به معنای مدیون، من به شما چقدر مدیونم. je vous dois combien، یعنی اینجا یه تاکسی گرفتی، یه سرویسی. آفرین. je vous dois combien. Ok. Oui, c'est ça. Si on paye un service, une personne, la phrase est recommandée chez le médecin, la dentiste, dans un taxi. او اگر مجبور شد بری پیش دکتر یا دندون پزشک، هم میتونید از این برای اینکه بگین چقدر شد دندونم درست کردم یا پیش دکتر، میتونید از این ورب استفاده کنید. je vous dois combien madame، je vous dois combien monsieur. devoir جالبه. یکی از دفینیسیون هاش که خیلی پرکاربرده و اولین کاربردش رو میخونیم، معنای باید. je dois le faire. خلیل tu aurais dû venir plus tôt، باید زودتر میمدی. خب devoir میبایستن، ولی اینجا devoir به معنای مدیوندن. je vous dois یعنی من به شما مدیونم. je vous dois combien، چقدر باید بهتون بدم. c'est à combien aussi ça marche محمد. اوکی، این بود از این. Je suis très contente de finir cette leçon. خب بچه، des questions, des problèmes. اگر نمیدونید کندیشنل چیه، میتونید که این ویدیو رو نگاه کنید توی قسمت گرامر با مریم در یوتیوب. کندیشنل پس هم داریم که اگه فکر میکنید که میخواید بدونید چجوری میتونیم تأسف رو نشون بدیم، ای کاش اینطوری میشد، میتونید اون ویدیو رو ببینید که امشب خیلی نت بده، ولی فردا ایشالله میدارم حالا نت بهتر باشه و بتونه با ما را بیاد. How much do I owe you? Ouais, c'est ça. Je dois manger quelque chose. Ok. Oui, vas-y, Mehran. Ok, merci de m'avoir accompagné. مرسی که منو تا اینجا دنبال کردید. امیدوارم براتون مفید، موثر باشه و امیدوارم بهترین ها سراتون قرار بگیره و همیشه به اون چیزی که حتی بد برامون اتفاق میافته بتونیم راضی باشیم و اعتماد کنیم بهش که حتما خوبه.